سلام، امروز میخوام یه اندازه‌گیری دقیق و عالی رو بهتون یاد بدم. این مانکن عزیز منه، سال همراه منه. من فریبا هستم، به کارگاه ما خوش اومدید. برای یه اندازه‌گیری دقیق و عالی به چند تا چیز نیاز داریم. یه سری از اون اندازه‌گیری‌ها دورهاست. دورها مثل دور گردن، دور سینه، دور کمر، دور باسن، دور حلق آستین و دور بازو. اینا میشه دورها. یه سری آیتمایی که نیاز داریم قد هاست، مثل قد بالاتنه پیش و پشت، قد سینه، قد دامن و قد آستین. یک چیزهای دیگه هم نیاز داریم که نه دوره نه قده، اما اونام خیلی آیتمای مهمی هستن. بهشون میگیم سایر اندازه ها، مثل سرشانه، کل شانه، در واقع کارور پشت و پیش، فاصله سینه. همین اینا رو اگه شما درست اندازه گیری بکنید یک کار خیلی عالی میتونید سر آخر داشته باشید. خب اول یه موضوعی در مورد مانکن میخواستم بهتون بگم. خیلی از آدما فکر میکنن که هر کی سایزش 36 یا 38 مانکنه. حالا من امروز میخوام بهتون بگم اگه شما تو جدول سایز تو سایز 40، 42، 44 تا 54 اگه طبق جدول سایز اندازه هاتون باشه، شما در اون سایز مانکنید. پس یاد خودتون اذیت نکنید. خب حالا میریم ادامه کار. اندازه گیری رو بهتون خیلی دقیق آموزش بدم. اولین چیزی که یادتون باید باشه اینه که هیچ وقت روی یه لباس ضخیم یا مثلا وقتی شخص شلوار پوشه نمیایم اندازه‌شو بگیریم. کسی که می‌خوایم اندازه‌شو بگیریم باید یه لباس خیلی ظریف مثل یه زیرپوش تنش باشه که وقتی اندازه‌هاشو میگیریم کاملا اندازه‌ها واقعی باشه. این اندازه‌گیری در حالتی که کاملا سایز شخص رو داریم به دست میاریم که هم بتونیم براش یه لباس مجلسی و کیپ بدوزیم، هم بتونیم براش یه مانتو یا یه پالتو با یه آزادی و یه گشادی بدوزیم. برای که اندازه یه شخص رو بگیریم، حالا که مانکنمون امروز اینجا هست، از دورها شروع میکنیم. از بالا شروع میکنیم میایم سمت پایین. از دور گردن. بچه‌ها سعی کنید یه سانتیمتری داشته باشین که حتما یه سرش یه دونه فلز داشته باشه. این بهتون کمک میکنه. نگاه کنید، من دست و دو تا انگشتم میذارم سر این فلز و اینو میارم دور. ببینید این دو تا انگشتم دور لب این فلزه. اینو میارم دور گردن شخص و سانتیمترم از رو میارم جایی که فلز با این عدد تقابل پیدا میکنه. این میشه اون دوره گردن یا دوره، حالا هر دور که میخوایم بگیم. اون عددی که اینجا میخونید یعنی عددی که سانتیمتر رویتون داره به این فلزه میخوره که عدد 0 اینجاست. خب مثلا میشه اینجا. حالا این مانکن ما خب چون واقعا بدن واقعی نیست، من نمیتونم سانتیمتر کامل دوره این بچرخونم، ولی این حد دوره یقشه در واقع. خب این میشه دور گردن ما. و بهتون میگم این دقیقاً این جلو دقیقاً همین حلقوم ماست، اینجایی که فرو رفتگی داریم تو حلقمون، این همونجاست. باید دستتون دقیقاً اینجا باشه. خب این شد دور گردن. میریم بعد دور سینه. دور سینه یادتون باشه اگه کسی موهاش بلنده و دم اسبی بسته، باید ازش بخوایم که موهاشو جمع کنه بالای سرش ببنده، برای اینکه اون به شما یه حجمی میده برای دور سینه که میخواین اندازه بگیریم. خب سانتیمتر رو از پشت میارم روی خط سینه طرف. نمیام این وسط بین دو سینه دستمو بذارم که یکم فرو رفتگی داره. این کارو نمی‌کنم. روی یکی از مرکز سینه ها، یعنی ببینید سانتیمترمو میارم ببینید دستم روی این فلز اول، این انگشتم زیر سانتیمتر. فکر نکنید این داره یه فضای خیلی زیاد بهش میده داره گشاد میشه، نه اینطوری نیست. عدد رویی که به این فلز داره میخونه رو میرسه رو میخونم. این میشه دور سینمون. سعی کنید تمام دورها عمود بر زمین باشه. اینجوری نباشه که پشتش بره پایین مثلا بالاش بره بالا، یا برعکس از بالاتر بیاییم مثلا بیاییم پایین‌تر. نه، باید عین یک دایره بچرخیم. خب این شد دور سینه. بعد از دور سینه میایم روی دور کمر.
همش همین اتفاق میفته. یعنی ببینید قشنگ رو خط کمر، خب اول بهتون میگم خط کمر کجاست. خیلی دقیقاً نمیدونن خط کمر کجاست. خط کمر دقیقاً در فرو رفته ترین قسمت بدن بین خط سینه و خط باسنه میشه کمر. دیدین که وقتی میگیم دستمون رو میزنیم به کمر دیگه، این همون حد کمرمونه. و یک چیز دیگه هم که میتونید در نظر داشته باشیم، بعضی از آدما این فرو رفتگی داخل کمرشون ندارن، یعنی این قسمتاشون خیلی صافه، بخواد مثلا توپلن. میتونید ازشون خواهش کنید که دستشون رو آویزون نگه دارن. دقیقاً این خط آرنج ما با خط کمر ما برابره. یعنی وقتی دستشون رو آویزون نگه میدارن، خط آرنج با خط کمر برابره. خب حالا پس این شد خط کمرمون. ببینید دقیقاً همیشه باز دستم بین این فلز بین دو تا انگشت منه و دستم انگشتم زیر سانتیمتره و عدد روی رو میخونم و اندازه بعدی ما دور کمر، دور باسن. ببینید این کمر شخصه، این باسنه، این خط باسن کوچیکمونه. خط باسن یعنی در برجسته ترین قسمت باسن سانتیمتر باید بچرخه و بیاد در جلو دوباره اندازه گیری بشه. دور بعدی ما دور حلق آستین ماست. این مانکنای ما چون بهش دست آویزون نیست، خب شاید براتون خیلی قابل نتونید خوب احساس کنید این قضیه رو، ولی من دورش رو با یک نوار براتون گذاشتم که ببینید. دور حلق آستین، دور حلق آستین یعنی که سانتیمتر بره زیر دست و بیا تا بالای دست اندازه گیری بشه. ببینید اگه من بتونم خودم این کار انجام بدم، ببینید دقیقاً سانتیمتر از زیر حلق آستین میره در صورتی که دستتون بسته است تا این بالا. دقیقاً ببینید این شکلی. طرف بذارم که باز برای شما مشخص‌تر بشه. در واقع این شکلیه. در واقع یعنی قشنگ زیر حلق آستین چسبیده. بچه‌ها هر عددی رو که این بالا به دست آوردین، جلوی دور حلق آستین که می‌خواید عدد رو یادداشت کنید، همونجا به اضافه 3 بکنید. یعنی مثلا اینجوری که اندازه زدین شده 43. در جا بنویسین 43 به اضافه 3 میشه 46. بعد میرسیم دور بازو. دور بازو هم بازو دقیقاً بالاترین قسمت دستمونه و دقیقاً توپل‌ترین قسمت دستمون میشه بازو. سانتیمتر رو دور بازو میندازیم. در حالی که به مشتریتون میگین دستشو ببنده، یعنی دست باید بسته باشه، دست نباید اینجوری آزاد باشه. قشنگ اینو میندازین دور بازوش و دقیقاً مثل همون اندازه که شما گفتم، جایی که فلز سانتیمترتون عدد روی رو فلز میفته اون میشه دور بازو. تو دور بازو همین اتفاق میفته. هر عددی که بود در جا شما به اضافه 3 میکنید. آخرین اندازه‌ای که از دورها داریم دور مچمونه. دور مچ برخلاف اینکه بعضی فکر میکنن که باید دقیقاً همین دور مچ اینجا گرفته بشه، این اشتباهه. دور مچ یعنی دور مشت، یعنی سانتیمترتون دور مشت باید بمونه. چون اگه اینجا شما یه اندازه دور مچ بگیرین، ببینید وقتی من یه اندازه مچ میگیرم این از دستم دیگه خارج نمیشه. پس من اگه یه لباس بدوزم که دور مچم اینجا باشه، اصلا نمیتونم لباس نمیتونم بپوشم، اون آستین رو نمیتونم درش بیارم. پس دور مچ دقیقاً از روی این استخونای انگشتم رد میشه سانتیمتر. ببینید دقیقاً از اینجا رد میشه، این میشه دور مچ. مثلا مال من شده 24.
که تقریبا از 24 از 22 کمتر دیگه واقعا اصلا نیست، چون از دست رد نمیشه. باید این باشه که من بتونم اینو در بیارم و بپوشم. پس آخرین مرحله شد دور موج. خب دورها رو اندازه‌اشو گرفتیم، حالا برسیم به قط‌ها. قط‌ها یعنی چی؟ یعنی هر چیزی که از بالا اندازه رو می‌خوایم بگیریم سمت پایین. قبلا دور بود، حالا قط‌ها. برای قطع بالاتنه پیش سانتیمتر رو می‌ذاریم گوشه گردن، میاریمش رو مرکز سینه. نکته مهمش اینه که وقتی می‌خوایم تا قد بالاتنه پیش بچه، یعنی از گوشه گردن تا خط کمر. خط کمرمون هم با یه دونه نوار کرسله بستیم که اندازش خیلی دقیق در بیاد. گوشه گردن سانتیمترمو میذارم تا مرکز سینه. زیر سینه بالاخره ببین اگه سانتیمترم اینجا بذارم اینجا فضا خالی میفته دیگه. خب این اینجوری نباید باشه. دستمو یکم هول میدم رو سانتیمتر. عددی که سانتیمتر داره به من نشون میده روی نوار کرسله تو خط کمر میشه قد بالاتنه پیش. حالا در مورد پشت. قد بالاتنه پشت هم همونه، یعنی از گوشه گردن تو پشت خیلی نمیخواد من دستم رو هل بدم چون پشتم صافتره، ولی به هر حال نگاه کنید سانتیمترم اینجوری میذارم تا خط کمر. این میشه قد بالاتنه پشتمون. خب بچه‌ها ببینید این خط کمر رو که نوار کرسله بستیم میتونید رو خط باسن هم یه نوار کرسله ببندید. فاصله بین خط کمر تا خط باسن میشه بلندی باسن، یعنی سانتیمترمو که اینجا میذارم تا این خط باسن که قبلا اندازه‌اش گرفته بودیم میشه قد باسن ما. در نظر داشته باشید آدم‌ها هر چقدر که قدشون کوتاه باشه یا هر چقدر که قدشون بلند باشه، اندازه بلندی باسن از 18 سانت تا 22 سانت فقط، نه کمتر از 18 سانت داریم نه بلندتر از 22 سانت. یعنی شاید به ندرت واقعا اتفاق بیفته یکی زیر 18 سانت یا بالاتر از 22 سانت باشه، ولی هم بیشتر مواقع فاصله بین کمر تا باسن رو بین 18 تا 22. خب اینم از این. و بعدی قد سینه‌مونه. قد سینه یعنی سانتیمتر تو گوشه گردن تا مرکز سینه، یعنی جایی که بزنید یکم اینورتر بذارم که ببینید. نگاه کنید جایی که سانتیمتر از مرکز سینه دیگه جدا شده، ببینید دیگه سانتیمتر هم آویزونه. الان مثلا اینجا عدد 24 دیگه 25 دیگه وصل نیستی به تن، جدا شده. پس عدد 24 میشه قد سینه‌مون. خب بعدی قد دامنمونه. از خط کمر تا دقیقاً زمین اندازه میگیریم. از مشتریمون میخوایم کفش پاش نباشه، رو فرشی هم پاش نباشه و سانتیمتر رو میذاریم روی خط کمر، میذاریم تا زمین. عددی که به دست میاد و یادداشت میکنیم. قد دامن خیلی مهمه چون برای قد شلوار نیاز داریم، برای قد دامنه ماکسی نیاز داریم و قد دامن حتی تا زانو، چون فرمونی که میخوایم خط زانو رو به دست بیاریم از قد دامنه. برای سایز 38 قد دامن رو 100 سانتیمتر در نظر میگیریم. خب آیتم بعدیمون قد آستینه. قد آستین دقیقاً از قسمت سرشانه در واقع میاد تا سر قوزک دست. از سرشانه تا قوزک دست هر عددی بود به اضافه 2 سانت، یعنی برای سایز 38 58 سانت. قد آستینی که به اضافه 2 میکنیم میشه 60 سانت. حالا بذارید من دست خودم یکم سخت ولی بهتون نشون بدم. یعنی ببینید از سرشانه تا میاد روی دست تا این پشت تا قوزک دستم، این میشه قد آستین. تا این قوزک دستم این میشه قد آستین ما. پس الان دورها رو با هم بررسی کردیم، قدها رو هم بررسی کردیم. آیتم بعدیامون بهش میگیم سایر اندازه ها که نه دوره نه قده ولی جزء اندازه های اصلیه، مخصوصا اولی که سرشانه و کل سرشانه است. خب یه اندازه اصلی که ما توی خیاطی داریم اندازه سرشانه یا کل سرشانه، کل شانه است. خیلی از خیاطا دیدم که فقط میان از گوشه گردن اندازه رو تا حلق آستین میگیرن. تو متدای گرلاوی هم همین رو اندازه میگرفتن.
ولی الان من میخوام به شما یاد بدم که این کار رو نکنید. کل شانه، یعنی از این سرشانه رو پشت تا این سرشانه، مثل کت مردونا رو اینجوری اندازه میگیرن. پس از این سرشانه تا این سرشانه میشه کل شانه که تو سایز 38 این عدد 38. یادتون باشه این عدد مهمیه. این به شما کمک میکنه که وقتی الگو در میارین دقیقاً حلقاستون رو سر جای خودش قرار بگیره، نیاد بیرون هی اضافه‌شو ببرین یا کم بشه، کوچولو بشه. پس این خیلی مهمه. و دو تا کارور داریم، کارور پشت و کارور پیش. حالا که چون مانکنمون به پشته، اول کارور پشت رو می‌گیریم. کارور پشت بچه دقیقاً جایی که دست به تنه وصل میشه، یا برعکس بگیم جایی که دست از تنه جدا میشه. دقیقاً اگه دستتون رو بذارین الان زیر بغلتون متوجه میشین اینجا جایی که دست به تنه وصل شده، یعنی دقیقاً این اندازه، این میشه کارور پشتمون. و در جلو هم همین داستانه. و در جلو هم دقیقاً جایی که دست به تنه وصل شده، هر دو تا این دستتون حالا بذارید زیر حلق‌آستینتون، دقیقاً همین قسمت میشه کارور. ببینید اینجوری سانتیمتر رو میذاریم روی تن شخص و کارور پیشش رو اندازه میگیریم. بیشتر وقتا کارور پیش کوچیک‌تر از کارور پشته، همیشه کارور پشت بزرگتره، مگه بعضی استثنا. خب یه اندازه دیگه که میخوایم فاصله سینه است. فاصله دو مرکز سینه میشه فاصله سینه. ببین از این مرکز تا این مرکز، این شد فاصله سینه. نمیخواد اینو هولش بدیم بره داخل، اصلا نیاز نیست، همینجوری خیلی عادی میذاریم و میشه فاصله سینه. خب یه چیزی هم تو خریطی خیلی مهمه و اون شیب سرشانه است. ما به طور عادی بدنمون طوری که گردنمون بالاتره و حلقمون پایین‌تره. ببینید اینجا بلندتره، اینجا میاد پایین‌تر. اگه من خطکشمو بذارم اینجا گوشه گردن مانکنم، ببینید اگه این خط راستا باشه، می‌بینید الان سرشونش پایین‌تره. نگاه کنید، اگه سانتیمترمو اینجا بذارم حدوداً 3 تا 4 سانته، یعنی از این لبه صاف تا اینجا 3 تا 4 سانته. اینو بهش میگیم شیب شانه. آدمایی که بسکتبال بازی میکنن شونه های بسکتبالی بهش میگن. شونه هاشون صافه به خاطر تمرین زیادی که با توپ میکنن، یعنی این شیبو دیگه ندارن. شونه ها یکم بلندتر و یکم پهن‌تره. ولی به طور معمول آدمای معمولی مثل ماها همه این شیب سرشانه دارن. از 3 سانت هست تا 6 سانت هم ممکنه بعضی از شونه‌هاشون پایین باشه. بعضی هم حتی به خاطر استفاده از کیفای سنگین رو دوشی ممکنه یه شونه‌شون حتی پایین‌تر از اون یکی شونه‌شون باشه. خب توی اندازه‌گیری‌ها که بهتون آموزش دادم برای الگو درآوردن ما یادمون باشه که شیب سرشانه رو از 3 سانت تا 6 سانت به الگو اجازه داریم کم و زیاد کنیم. یه بلندی کف حلق‌آستین داریم توی الگومون. کف حلق‌آستینمون دقیقاً خط سینه‌مونه. ببینید این دور حلق‌آستین، این دور حلق‌آستینمون، این خط کف حلق‌آستینمون یعنی خط سینه‌مونه در واقع. بلندی از اینجا تا اینجا، میگم بلندی کف حلق‌آستین یعنی از اینجا تا اینجا، این فاصله از 24 سانت داریم تا 27 سانت. از 24 سانت کمتر هیچ وقت ندیم، از 27 سانت هم معمولا سعی کنیم بیشتر نداشته باشیم. و یه اندازه دیگه اندازه کارور. اندازه کارور منظورم اندازه این شکلی نیست که کارور پیش کارور پشت، نه ها. فاصله خط سرشانه تا خط سینه رو نصف میکنیم میشه خط کارور، چه پیش چه پشت. پس فاصله خط سرشانه‌مون تا خط کف حلقمون به خط سینه‌مون رو نصف کردیم، 1/2 شده کارور توی الگو. اینم گفتم الان بهتون بگم که موقع الگو دیگه اشتباه نکنید این چیزا رو. و تموم شد کار اندازه‌گیریمون و همه این چیزها رو به شما آموزش دادم.
امیدوارم که براتون مفید واقع شده باشه. تا دیدار دیگر، بدرود.